تجهیزاتمون رو تجهیزاتی که بایدن به جا گذاشته رو باید از طالبان پس بگیریم. من امیدوارم که طالبان رو از اونجا بیرون بکنن تا مردم افغانستان که بسیار پیشرفته بودن مثل ایران و اونها رو نابود کردن و 4 سال پیش باز هم اونها رو نابود کردن چون نمیخوان ببینن اون پیشرفت و باید تو اون منطقه درگیری باشه که به امید خدا با وجود ترامپ برطرف میشه. بهتره که به اون حالت اولیه‌شون برگردن و اگر قرار تو خاورمیانه صلحی برقرار بشه باید این اتفاق بیفته. پس ما به دنبال واقعیت ها هستیم، نه گرایش به حزبی گروهی که هنوز به وجود نیامده. ما در مرحله اول وقتی که رضا شاه رو صدا میکنیم باید بدونیم که صرفاً برای تاج و تخت نیست. ما داریم از واقعیت ها صحبت میکنیم، از کسایی که ایران رو ساختن، از کسایی که غربیا نابود کرده بودن تو دوران قدیم ولی اونا اومدن ساختنش و کار بزرگیه. کاریه که توی 4 دهه حکومت ملاها توی ایران هیچ آفرینشی به وجود نیامد، هیچ اتفاقی نیفتاد. تمام طرح‌هایی که بود، حتی از فرودگاه گرفته، حتی از انرژی اتمی گرفته، حتی از ماهواره گرفته و از هر چیز دیگه، تماما طرح‌های زمان محمد رضا پهلوی بود، زمان شاه بود. پس این حکومت تنها و تنها وقتی که بودجه مملکتش رو شما نگاه میکنین برای بقای خودشه، یعنی دون میپاشه، خرج میکنه، چه داخل چه خارج، تا فقط بتونه بقای خودش رو ادامه بده. پس این رژیمی که رژیم ملاهای حاکم بر ایرانه، اون حکومت اجباری که با کمک اروپایی‌ها، انگلیس و دموکرات‌های آمریکا تا الان ادامه پیدا کرده، اون اصلا واقعیت نیست. اون یک حفره تاریخی که غربی‌ها به وجود آوردن در تاریخ ایران، ولی واقعیت اصلی اون پیشرفتیه که ما الان مستنداشو داریم میبینیم و داریم میبینیم که اون دوران 45-6 سال پیش، اون دوران و شاید 50 سال پیش در مورد ماهواره ها داشتن صحبت میکردن و اگر تا الان ادامه پیدا میکرد مطمئن باش پیشرفت عظیمی رو داشتیم. ولی خب ترسیدن و دلایل مختلفی داره که باید ایران از نظر موقعیتش کسایی حاکمش بشن که بتونن غربی‌ها ازشون استفاده بکنن و آلت دست اونا باشن. درسته هر دفعه میان بیرون به این کشور و اون کشور مرگ میفرستن، ولی اینا ظاهر قضیه است. اینا برای اون آدمای غیر ایرانی گمراهی است که توی ایران زندگی دارن میکنن و به کمک اونا بقای خودشون رو ادامه میدن با راهنمایی دولت‌های غربی، وگرنه این همه ترور نخبگان توی کشورهای غربی رخ نمیداد. این همه جنایتی که توی ایران هر 10 سال، تو هر دهه هزاران نفر کشته شدن و مدعیان دموکراسی سکوت کردن و بازی رو به مرور زمان انداختن تا فراموشی دست بده، اینا هیچ کدوم واقعیت نیست. اینا یه حفره است و ما میبینیم که کشوری که علنا با موشک خودش هواپیمایی رو با سرنشینان حالا دو تابعیتی و ایرانی میزنه، هنوزم مشروعیت داره، هنوزم روی صندلی سازمان ملل میشینه، البته سازمان مثلا ملل هنوز اون مشروعیتشو داره، هنوز یک گروه اقلیت تروریستی قانونی
توی ایران هستن و تمام دنیا سفارت دارن و هم اونا رو به رسمیت میشناسن. فقط مردم رو مسخره کردن که بگن ما تحریم کردیم، ما این کار کردیم. و خب همه ما میدونیم تحریم برای دیکتاتورها یک نعمته، چون میتونن ثروتمند بشن، میتونن به بقای خودشون ادامه بدن و میتونن پشت پرده کارهایی رو انجام بدن. پس ما در مورد ما یعنی مردم واقعی ایران، نه اونایی که فارسی صحبت میکنن اما ایرانی نیستن، ما در مورد مردم واقعی ایران صحبت میکنیم. وقتی که فریاد میزنن رضا شاه، روح شاد و یا محمد رضا پهلوی رو صدا میزنن و اون دوران رو و با صمیم قلبشون اون دوران رو دوست دارن، در مورد واقعیت ها دارن صحبت میکنن، نه سیاه چاله‌ای که 45 سال اتفاق افتاده به کمک غربی ها. پس ما بیان یه مقدار وسیع‌تر نگاه کنیم به نظر من و بدونیم که ما بهتره به دنبال واقعیتی باشیم که بهش میگن یک حکومت که اسم حکومت رو نمیتونم بیارم، یک مدیری که بتونه صدای مردم باشه، یک به قول معروف سیستمی که بتونه حتی یک نفر هم اگر مخالف باشه بتونه صدای خودش رو برسونه و سرکوب نشه. ما به دنبال این واقعیت ها هستیم و سلطنت، جمهوریت، کمونیست، اینا بازیایی هستند که راه انداخته شده تا بین مردم اختلاف به وجود بیارن. بزرگترین مثالش اینه که تفرقه بنداز و حکومت کن و این خیلی جاها جواب داده. ما یه سیستمی رو باید داشته باشیم که فراتر از سیستم امریکا باشه، فراتر از سیستم ظاهری اروپا باشه که مدعی دموکراسیه، مدعی برابریه. برای همین ایران با تمدنی که داره، با گذشته‌ای که داره، با نقشه بزرگی که داره، نقشه جغرافیایی بزرگی که داشت، باید سیستمی رو به وجود بیاره که فراتر از گذشته باشه، بزرگتر از گذشته باشه، عظیمتر از گذشته باشه و اینطور میتونیم بر رژیم سست ملاها و مدعیان دموکراسی غربی غلبه کنیم، چون اونا میخوان ما به سمت، یعنی اون تفرقه بنداز و حکومت کن، ما چند پارچه بشیم، عده‌ای جمهوری، عده‌ای پادشاهی، عده‌ای هر عنوان دیگه‌ای که دارن، که همه اینا مسخره است. ما فقط تو دنیا یه چیزی رو باید داشته باشیم، برابری و سیستم و مدیری که بتونه اون تفکری که ما مردم واقعی ایران داریم اون سیستم رو مدیریت کنه، نه رئیس باشه، نه حکومت باشه و این کاریه که باید انجام داد. پس به دنبال واقعیت باشیم و بازم میگم هر زمان که از شاه صحبت میکنیم، از شاهان ایران، بر حسب واقعیت هاست و ما باید سیستمی رو توی ایران بیاریم که اون سیستم بتونه برتر از سیستم ابرقدرت ها باشه. این بهترین تفکریه که میشه برای ایران داشت.